القلوب والابصار، یا مقلب القلوب والابصار، ای که قلوب و نگاه مردمان را دگرگون می‌کنی تا برخیزند و خود را آزاد کنند. یا مدبر اللیل و النهار، ای که شب را به روز میرسانی تا گرفتاران تاریکی ها بامدادان خود را شکوفا کنند. یا محول الحول و الاحوال، ای تغییر دهنده آنچه هست به سوی آنچه باید باشد. حول حالنا الی احسن الحال، خلق ما را به بهترین روزگار برسان، به روزگار آزادی و حاکمیت مردم. هرچند از حال و احوال مردم اسیرمان که هنوز در چنگال ولایت با قتل عام 500,000 میلیونی کرونا دست به گریبان هستند درد میکشیم، هرچند از ویرانی و بیخانمانی مردم اوکراین رنج میبریم و هرچند که در فقدان یاران خاموش اما پرجوش پیشکسوتانی همچون دکتر هزارخانی و رحمان کریمی دل سوخته ایم، اما باز هم به نشانه نوید پایان همه غمها و دردها به نوروز سلام می‌کنیم و بر ضد دشمن رو به میهن تبریک و تهنیت می‌گوییم. هموطنان عزیز، آغاز سال 1401، آغاز سده 15 هجری شمسی و آغاز دورانی نو در سرنوشت مردم ایران مبارک باد. به آنها که برای بهار ایران جانفشانی می کنند، دلیران کانونهای شورشی که شب تیره اختناق را به آتش می کشند، اشرف نشانها و یاران این مقاومت که بیوقفه بار مقاومت را بر دوش می‌کشند، به مجاهدین خلق ایران که قیامها را بر می‌افروزند، به شورای ملی مقاومت که آینده آزاد و آباد ایران را نوید می‌دهد و به مسعود که مقاومت و قیام و ارتش آزادی ستان را به سوی روزگاری نو در ایران راهبری می کند، نوروز و آغاز بهار مبارک باد. بسا خون چکید از شاخ گل تا بهار قیامهای ایران دمید، تا 100,000 گل شکفت تا فصل تغییر و دگرگونی رسید. پس خوشا نوروز ایران، خوشا بخت پیروز ایران، خوشا آزادی و خورشید جهان افروز ایران که با مقاومت و قیام برای سرنگونی آخوندها تابان می شود. هموطنان،
سده 14 رو با 4 مستبد وحشی پشت سر گذاشتیم. سده 15 سده جایگزین دموکراتیک و سده آزادی و دموکراسی و برابری برای مردم ایران است. دوران تازه‌ای در حال برآمدن است. دوران تغییرات بزرگ بین المللی. دورانی که رژیم ولایت فقیه به طور بازگشت ناپذیری وارد موقعیت سرنگونی شده و دوران قیام‌های خاموشی ناپذیر مردم ایران. آری، صفحه تازه‌ای در تاریخ این عصر ورق می‌خورد. در سراسر سالی که گذشت از لحاظ جنبش اعتراضی ایران مثل شیر به زنجیر کشیده‌ای در حال غرش و خشم و خروش بود. چنین بود سال 1400، سال قیام‌های خوزستان و اصفهان و چهارمحال و بختیاری، سال اعتصاب‌های بی‌سابقه کارگران پیمانی صنایع نفت و گاز و پتروشیمی و نیروگاه‌ها، سال گسترش پایداری زندانیان سیاسی ایران که به همه آنها درود می‌فرستیم، سالی که بازنشستگان بارها و بارها اعتراض سراسری برپا کردند. مردم آستارا و الشتر و آبدانان و یاسوج به تظاهرات و درگیری با پاسداران رو آوردند و سالی که معلمان ما با 21 رشته اعتراض سراسری دانش و آموزش و فرهنگ را با قیام علیه ستم و استبداد درآمیختند و تبدیل به آموزگاران ایستادگی و اعتراض شدند و گفتند این است درس امروز، آزادی بیاموز. با شاگردانی که گفتند معلم عزیزم توپ و تفنگ نداری، دانش آموز که داری. در همان زمان که آخوندها در کار غنیسازی اورانیوم برای نجات خود بودند، عزم همگانی برای ریشه‌کنی آخوندها به غنای حداکثر رسید. باشد که انفجار عظیم اجتماعی دامنگیرشان شود. فعالیت‌های ضد اختناق کانون‌های شورشی در سراسر سال شعله‌های امیدبخش جامعه ما بود. درست مثل مجسمه‌های شاه که در ماه‌های پایانی اون به دست پرتوان مردم به زیر کشیده میشد، حالا تصویرهای منحوس خمینی و خامنه‌ای و مجسمه‌های دشخیم قاسم سلیمانی یکی بعد از دیگری در آتش خشم خلق می‌سوزد. رویش کانون‌های شورشی در بسیاری از شهرهای کشور جوانه‌های بهار سیاسی و اجتماعی ایران است. برنامه‌های شبکه‌های تلویزیونی و رادیویی رژیم و سامانه‌های وزارت سانسور رژیم یکی بعد از دیگری قطع و از اونها فراخوان‌های سرنگونی پخش می‌شود. از طرف دیگه کانون‌های شورشی پیاپی در شهرهای بزرگ پیام‌های مقاومت و سرنگونی رو پخش می‌کنند. آخوندها خودشون میگویند که شوکه و غافلگیر شده اند. استمرار این فعالیت‌ها یک تحول بزرگ است که هم با محیط زندگی توده‌های محروم پیوند خورده و هم رزماوران خود را از کوره گدازان شرایط عینی جامعه به دست می آورد. این تحول که یک آلترناتیو زنده و رویان و رزمنده در کف خیابانها در شهرهای ایران در برابر رژیم قد علم کرده، از همان نقاط عطف سرنوشت ساز و حیاتی است که سنگ بنای پیروزی خلقها را
می سازد. پس با همه تلخی ها و رنج هایی که ما و مردممون رو در این لحظه احاطه کرده، آری باید گفت که پیروزی و نوروز سیاسی و اجتماعی در ایران در دسترس است. اعلام مؤسسان پنجم ارتش آزادی بخش به مثابه پاسخ یکسویگی رژیم ولایت با جلاد 67، اون هم در کرسی ریاست، پیش درآمد همین تحول و جهش سیاسی است. به همین خاطر مسعود در دی ماه گذشته در پیامی به همه مجاهدین و مؤسسان پنجم در آغاز کارزار فتح 6 برای اینکه به قول خودش همه هوشیار و حاضر به یراق و آماده جنگ باشند، گفت حالا دیگر بعد از رئیسی در مقوله اتمی هم اعم از این که رژیم در بازی موش و گربه برجام در سال میلادی جدید یعنی 2022 واپس به تمرگد یا تجری و پیشروی کند فرقی نمی کند و ماحصل آن به کفه قیام و اشتعال و انفجار می ریزد. رژیم مخصوصاً در مرحله پسا کرونا که 2 سال را با آن کشید، هر لحظه باید آماده اعتراض و قیام باشد. اگر تأخیر کند مهلت و مهار از دست می رود و پاسخی جز رئیسی و قتل عام ندارد. پس نباید در مرحله قبل از رئیسی در جا زد، چون جلاد 67 خود برآمد و بارزترین شاخص دوران سرنگونی است. از این رو برای ما به عنوان نیروی جنگنده ضد رژیم صورت مسئله و اصل موضوع نه اتمی بلکه چگونگی شکستن طلسم و هسته اختناق یعنی سپاه سرکوبگر است تا قیامها متصل باشد و نه منفصل، تا کانونهای شورشی بتوانند با استفاده از شرایط عینی ترکیب شوند و شهرهای شورشی به پا خیزند. و من اضافه می کنم که در این تنگنای استراتژیکی رژیم خوشا زنان و مردان پیشتاز مجاهد که با انسجام و استحکام صفوفشون برای ایفای رسالت تاریخی خود سر از پا نمی شناسند و الهام بخش جوانان ایران برای شورش و از خود گذشتگی شده اند. مجاهدینی که در شهریور گذشته با انتخاب مجدد خواهر مجاهدم زهرا مریخی به عنوان مسئول اول سازمان در رأس 1000 زن قهرمان در شورای مرکزی و نسلی از مردان از خود گذشته عزم جزم کرده اند که خود را از زن و مرد تراز این دوران کنند. شاید خامنه ای گمان نمی کرد که با به کرسی نشاندن جلاد 67 ما بتوانیم جهانی را برانگیزیم، اما چنین شد و آن را ادامه می دهیم و سران رژیم باید به جرم نسل کشی و جنایت علیه بشریت در برابر ملت و در انظار بین المللی محاکمه شوند. از این نظر فراخوان 462 تن مقام‌های کنونی و پیشین سازمان ملل، حقوقدانان سرشناس
قضات دادگاه‌های بین‌المللی و شخصیت‌های برجسته سیاسی و برندگان جایزه نوبل به سازمان ملل متحد برای تحقیقات فوری درباره قتل عام 67 برای این مقاومت یک نقطه عطف بود. آری، قیام و دادخواهی پرخروش و پرتوان در داخل و خارج ایران به پیش میتازد و استبداد دینی از آن جان به در نخواهد برد. جمهوری و آمال دموکراتیک مردم ایران امروز بیش از هر زمانی قابل دسترسی است. جدایی دین و دولت، برابری زن و مرد، خودمختاری ملیت‌های ستمزده، لغو حکم اعدام، یک ایران غیر اتمی با صلح و دوستی منطقه‌ای و بین المللی در چشمانداز است. بهار حاکمیت مردم در راه است. نوروز آزادی ایران در حال دمیدن است. بهار آزادی و خوشبختی ایران فرا میرسد. عید نوروز و آغاز سال 1401 بر همه شما مبارک باد.